سلام به همه همراهان یوتیوب، امیدوارم حال همتون عالی باشه. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه با من هادی هستم و دوباره برگشتیم شیراز با یه مکان تاریخی و گردشگری دیگه. خب امروز اومدیم با هم ارگ کریم خان رو ببینیم و بعد از اونم یه سری بزنیم به معروف ترین فالد فروشی های شیراز، یعنی فالد فروشی های پشت ارگ، و یه سری توضیحات درباره ارگ بهتون بدم که مطمئنم تا الان نمیدونستین. پس ادامه ویدیو رو همراه باشید. که ما الان داریم از این ارگ میبینیم باروهایی یا همون دیوارهایی به ارتفاع 12 متر و برج‌هایی به ارتفاع 14 متر هست که این برج‌ها 3 طبقه و توی هر طبقه از این برج اتاقهایی برای استراحت سربازا و نگهداری اسلحه و مهمات وجود داره که اجازه بازی ازشون نداریم، و یه برج هم هست توی ضلع جنوب شرقی میشه که کج شده و اینکه تا آخر ویدیو بهتون میگم که چرا کج شده، و اگر هم خودتون حدس میزنید حتما توی کامنت بنویسین تا ببینیم آخرش درست حدس زدین یا نه. قبل از این هم که بریم داخل، جریان این نقاشی هم که سردر ورودی اینجا زده شده بهتون بگم که جریانش چیه. این نقاشی بعدها تو دوران قاجار اینجا نصب میشه و جنگ رستم و دیو سپید رو نشون میده. 2 تا دلیل داشته که اینو اینجا نصب کردن. اولیش این بوده که داستانهای شاهنامه رو با زبان تصویر به واسه مردم عامی اون موقع بازگو کنم، و دلیل دومش هم این بوده که رستم بعد از تکمیل کردن 7 خانش که مبارزه با دیو سپید 7مین خانش بوده به کمال میرسه و میتونه نمادی باشه از قدرت حاکمیت اون موقع. خب بعد از اومدن به قسمت داخلی ارگ، اولین چیزی که میبینیم یه حوض خیلی بلند اینجاست. البته این حوض اکثر مواقع پر بوده ولی امروز خالیه. فکر کنم میخوان آبشو واسه یه عید نوروز که چند روز دیگه است عوض کنن. روبرومون ایوان بخش غربی رو میبینیم. کلا اینجا 3 تا بخش مسکونی داره، بخش شمالی، بخش جنوبی که الان پشت درخت هستن و قرینه همن کاملا، و بخش غربی یه بادگیر داریم اونجا و ایوان. جلو ایوان هم باز یه حوضه و این حوضی هم که میبینید و بقیه حوضایی که قراره توی این ویدیو ببینیم اینجوریه که همه از جنس مرمرن و روی مرمرها یه لایه آهکی کشیده شده که جلوگیری از خورده شدن سنگ مرمر میشه. ما واسه رسیدن به قسمت غربی از این قسمت میریم. این قسمت بریم اول قسمت یعنی شمالی رو ببینیم، بعد از اونم میرسیم به قسمت غربی. سنگ فرش اینجا رو هم میبینین خیلی قدیمیه، دقیقا همون زمان کشیده شده. روی بعضی از این سنگ فرشا یه عددهایی میبینین اینجا، مثلا این سنگ فرش چون تعداد استکارهایی که اینجا کار کردن خیلی زیاد بوده، هر تعداد سنگ فرشی رو که میچسبوندن یه علامتی، یه عددی رو روش میزدن که به اندازه اون مزد دریافت کنن. دیوارها رو داره میبینید. البته یادم رفت بگم اینجا 2 لایه دیوار داره، لایه بیرونی رو که دیدید و این هم لایه داخلی دیوارها. لایه بیرونی به خاطر همون برجه که کج شده به صورت زوزنقه کرده این ارگو، ولی لایه داخل دیوارها هنوز مستطیلی هست. الان اومدیم توی ضلع شمالی. هر کدوم از ضلع‌های شمالی و جنوبی قرینه همه اینو گفتم و هر کدوم 6 تا اتاق داره. این اتاق الان بسته است ولی فقط از راه بیرون به هم ارتباط ندارن. بین هر اتاق دریه که همه درها هم دقیقاً توی امتداد هم هستن، به صورتی که شما اگه این اتاق اول باشه
بریم داخل تا اون اتاق آخر رو میتونین اگه در باز باشه ببینید. کلا در حال مرمت، خیلی ساله، نمیدونم کی میخواد مرمت اینجا تموم شه، نمیدونم. اینم ایوان قسمت شمالی. یه ایوان میخوام بهتون بگم چیه. ایوان به قسمتی میگن که از 3 طرف محصوره ولی از یه طرف بازه. این تمام این سنگایی هم که این ستونیایی هم که اینجا میبینین یک پارچه است. اینم حوضا هست که هنوز حوضا رو آب نکردن و خالیه. یه باغ خیلی قشنگ هم این وسط هست که فعلا واقع بکنم زیباترین قسمت باشه از این مکان. خب بریم از همین طرف ادامه بدیم، برسیم به ضلع غربی. ضلع غربی ارگ که قسمت اصلی اینجا هست، یعنی قسمت اصلی داخل ارگ و شاهنشین اصلی هم اینجا قرار داره و به این کلن این قسمت بهش میگن شاهنشین اصلی. خب خدا رو شکر یه قسمت ورودی واسه دیدن از داخل داره. از این ورم بریم حالا فعلا داخل رو ببینیم. اینم از ورودی ها. یه سری مجسمه ها رو زدن که حالا خدا رو شکر کیفیت خوبی هم میتونیم بگیم داره. اونم کرمخان زن بوده. اینجام توی اون 30 سالی که توی دوران پهلوی زندان بوده خیلی آسیب جدی میبینه و خدا رو شکر یه مقداری مرمت کردن. اگه به رگه‌های طلایی و نقاشی زیبایی که اینجا کشیده شده دقت کنید میفهمید که یه مکان شاهانه بوده. اینم چیزی که بوده و چیزی که شده. یه چیز دیگه هم که اینجا جلب توجه میکنه این عروسی‌های خیلی زیبا هن که توی روز خیلی قشنگ نور عبور میدن به داخل و اون حالتی هم که بهتون گفتم که تمام در امتداد همه میشه این قسمت. بذاریم ببینم میتونم کاری کنم که داخلش معلوم باشه. نه الان من دارم تا آخر این راه رو میبینم و اینم ایوان اصلی که 2 تا ستونه. این ستون هم سنگی بوده. بعد از حمله آقا محمد خان قاجار به اینجا این ستونا رو میکنه و با خودش به کاخ گلستان میبره. توی ویدیو کاخ گلستان میتونید این ستونا رو دقیقاً روبروی تخت مرمر ببینید. تو اون ویدیو توضیحات کامل این ستونا رو بهتون دادم و اینم نمایی که داشتن از باغ. دیگه بریم اتاقای بغل رو هم ببینیم و از اون سمت هم بریم سمت ضلع غربی. البته امروز هم به خاطره که یه نزدیکای عیده خیلی شلوغه. خب اینم یکی دیگه از اتاقا و کارهایی که انجام دادن تو این چند مدت برای ترمیم این مکان رو توی عکس کشیدن. اینم یه عروسی زیبای دیگه که اینا توی روز خیلی قشنگ نور رو به داخل اتاق میارن. یکی از عکسایی که واقعا حق مطلب رو ادا میکنه که اینجا چقدر ترمیم شده این عکسه و همینطور این عکس. خب بریم دیگه از اینجا بیرون. چند تا اتاق هم اینجا بوده، هر طرف 3 تا اتاق. خب این هم از ضلع جنوبی این مکان. یه قسمت هم هست مجموعه هنرمندان پیشکسوت هست که حالا چیز خیلی جالبی نیست. اینجا هم همچنان دقیقاً قرینه اونجاست و همچنان هم بسته. انشالله عید باز کنن که حداقل کسایی که میان اینجا رو ببینن بتونن داخل رو هم ببینن. این قسمت هم قسمت ورودی حمامه که
پایین‌تر از سطح اصلی خود قسمت مسکونی ساخته شده که به خاطر این بوده که هوای گرم به بیرون نره و هوای سرد بیرون هم به داخل نیاد. معماری کل حمومای قدیمی اینجوری بودی که بعد از گذشتن از یه راهرو وارد یه فضای 8 ضلعی میشیم که به این فضا قدیمی‌ها سربیمه یا الان رختکن میگفتن. رختکن یه حوض آب سرد با یه فواره داشته معمولا و سقف اینجا هم گنبدی شکله و یه تعدادی سوراخ واسه اینی که توی روز نور داخل حمام میومده و این طرح‌ها و نقاشی‌هایی که می‌بینین شاید فکر کنین گچبری باشه، ولی اینجا چون بخار آب زیاد بوده گچا از بین میرفته. 100% اینا آهکبریه. بریم دیگه داخل رو ببینیم و یه چیز دیگه توی زیر هر کدوم از سکوها 3 تا حفره می‌بینید. اینا واسه گذاشتن لباساشون و کفشاشون و اینا بوده و این قسمت هم حالا لباسی عوض می‌کردن و بعد از اینکه حموم بوده یه ماساژی یه چیزی انجام میدادن و بعد میرفتن. نمونه بزرگتر این حمام هم دقیقاً میشه حمام وکیل. اینجا گفتم که یه جورایی خصوصی واسه افراد این ارگ بوده. بریم حالا داخل رو ببینیم. یه ورودی دیگه که میرسیده به حمام اصلی. حمام اصلی هم 4 تا ستون داشته که 2 تا حوض آب سرد 2 طرف بوده و بریم اینجا رو ببینیم قسمت خزینه رو. خب این قسمت خزینه بوده. کلاً از 3 تا حوض تشکیل میشه. صدام هم میپیچه اینجا. اینی که اینجا میبینی یه دیگه مسیه که زیر این آتیش میکردن و آب این قسمت رو گرم میکرده. اون قسمت ها اینو این حوضچای آب سرد یه خدمتکار اینجا می نشسته و این آبا رو با هم مخلوط میکرده که باعث سوختن اون کسی که داره حموم میگیره نشه. خب اومدم یکم بشینم یه خستگی در کنم. چند دقیقه بود همینجور داشتم راه میرفتم و ویدیو میگرفتم و اینو هم بهتون بگم که چرا اون برجی که اول بهتون گفتم کج شده و شبیه برج پیزا ایتالیا شده. اون برج دقیقاً توی ضلع جنوب شرقی ارگ قرار داره و دقیقاً پشتش حمام ارگه و تو مدتی که حمام اونجا بوده و آب ریخته می شده اون آبه باعث میشه که پی برج ضعیف بشه و کج بشه. البته اینو هم بهتون بگم اون برج که اونجا قرار داره خود معمارا میدونستن پیش ضعیفه و به خاطر همین ضلع محیط بیرونی ارگو به صورت زوزنقه ساختن و دقیقاً اون برج یه ذره از بقیه برج‌ها بیرون تره، ولی با این وجود بازم تاثیر میذاره و باعث میشه که برج کج بشه. منم از ارگ بریم بیرون و بریم سراغ معروف‌ترین فالوده فروشی‌های شیراز، یعنی فالوده فروشی‌های پشت ارگ. فالوده رو بزنیم. فالودمون هم گرفتیم، نصف آلبالویی نصف هم ساده با عرق کاسنی. البته خیلی ها با آب لیمو دوست دارم ولی من خیلی با آب لیمو ارتباط ندارم، خاطر همین اینو میگیرم. حالا هر وقت اومدین شیراز حتما یه سری به این فالوده فروشی ها بزنید. و موسیقی زنده هم داریم اینجا. خب دوستان ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه بودید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و عید نوروزتون هم پیشا پیش مبارک و تا ویدیوی بعدی هم خدا نگهدار.